خانم ها آقایان، با درود دوباره، امیدوارم تندرست باشید و پرتوان. خوشحالم با علی حمیدی عزیز در خدمتتون هستم. درود بر شما، منم سلام عرض می‌کنم. به روی ماه علی آقا. علی آقا بیدرنگ بریم سراغ موضوع برنامه‌مون. گندگویی علی خامنه‌ای رو داشتیم که غربی‌ها و طرفای مذاکره کننده یاوه‌گویی نکنن، ما برای غنی‌سازی منتظر کسی نمیمونیم و مسائلی از این دست. یه پرسش ابتدا به ساکن مطرح میشه و اون اینه که آیا طرفای جمهوری اسلامی یا آدمای جمهوری اسلامی که برای مذاکرات داشتن خودشون آماده می‌کردن هیچ تصور و هیچ باوری از این که ممکنه طرف مذاکره کننده چی ازشون بخواد نداشتن؟ یعنی رفتن ببینن چی میشه، یا از اول میدونستن غنی‌سازی و مسائل اتمی جمهوری اسلامی مورد بحث و گفتگوه، یا سرش باید مذاکره بکنن، دیل بکنن، یا اصلا نباید سمتش برن؟ درسته. ببین، نکته اصلی این کردیت اعتبارش رو باید به تیم ترامپ بدیم که جمهوری اسلامی رو یه جورایی بازی دادن و اول وارد مذاکرهشون کردن، بعد رفتن سراغ مشخص کردن خط قرمز، خطوط قرمز خودشون. یعنی آمریکا اول نمیگفت خط قرمز من غنی‌سازیه. آقا پیش از اینکه این مذاکرات آغاز بشه، ما خودمونم تو خودمون صحبت می‌کردیم، شما خودت اشاره کردی، گفتی قطعاً مسائل هسته‌ای و غنی‌سازی یکی از نکاتی که آمریکا روش دست می‌ذاره. یعنی اگر ما اینجا تونستیم گمان زنی بکنیم، طرفای مذاکره کننده جمهوری اسلامی نمیتونستن به این باور برسن؟ نه، به هر حال احساس می‌کردن میتونن با چه میدونم این غنی‌سازی حداقل 3% رو نگه دارند، آمریکایی‌ها رو مثلا با بازرسی‌های بیشتر، نظارت بیشتر روی بحث غنی‌سازی ساکت کنن، راضی کنن و اون به هر حال ذخیره اورانیوم 60% که حالا نگهداری میکنن، 360 کیلوگرم ظاهراً، و اون رو به عنوان یه ابزاری که امتیازی که به ترامپ بدن اونو از ایران خارج کنند و اینها. بعد آمریکا هم از روز اول نگفت که بحث غنی‌سازی خط قرمز منه. بعد این به مرور مشخص شد. یعنی اول برنامه آمریکایی‌ها این بود که جمهوری اسلامی وارد مذاکره کنند، چیزی بود که جمهوری اسلامی اصلا مذاکره نمی‌کرد. بله. به اینجوری علنی. و بعد این خطوط قرمز رو ترسیم کردند. این اعتبارش به تیم ترامپ که تونستن خیلی خوب اینها رو درگیر کنند. ولی خب از یه جایی که مشخص شد، حالا جمهوری اسلامی به این رسیده که داره وارد همون بازی مذاکراتی آمریکا شده، برعکس که همیشه خودش بقیه رو بازی میداد. از این جهت خب بازی خوردند و نمیدونستن واقعا و فکر میکردم میتونن امتیاز رو بگیرند. الان از اظهار نظرهایی که حالا ترامپ، روبیو، ویتکاف، سخنگوی کاخ سفید، همه اینا دارن مطرح میکنن، اصرار آمریکا بر بحث غنی‌سازی 0% در ایرانه. غنی‌سازی رو قبول نمیکنن و برای همین برای اولین بار شاهد بودیم که خامنه‌ای امروز این حرف‌ها رو زد و بحث اینکه اونا نمیتونن به ما این رو تحمیل کنند و از این صحبت ها. ولی نکته اصلی اینه که حالا میتونیم از این ور نگاه کنیم، جمهوری اسلامی چرا اصرار به داشتن غنی‌سازی میکنه. این هم نکته جالبی بشه پرداخت. چون اصرار چیه؟ وقتی شما میدونی که میتونی از زیر از خطر حمله جنگ نظامی رو دور کنی از خودت، احتمالا مشوق اقتصادی بگیری، چرا اصرار روی این داری؟ و اون نکته است. جمهوری اسلامی تمام ابزارهای بازدارندگی خودش رو از دست داده تقریبا. یعنی گروه های نیابتیش همه از بین رفتند. دوبار اسرائیل به خاک ایران حمله کرده و از این جهت تنها برگی که برای جمهوری اسلامی مونده همین غنی‌سازیه. با حفظ غنی‌سازی جمهوری اسلامی میتونه این رو به عنوان یک برگ بازدارنده نگه داره که هر وقت اراده کنم من میتونم بمب بسازم و اینجوری بتونه بترسونه، نمیدونم، باج بگیره، هر چیزی که حالا میخوای اسمش رو بذاری، و نمیخواد اینو از دست بده، چون از دست دادن این یعنی آخرین برگه بازدارندگیش. حداقل خودش اینجوری فکر میکنه و تلاش داره اون رو در واقع الان هزینه نکنه و از دست نده. ولی خب از اون طرف آمریکایی هم حاضر نیستن در واقع توافقی رو ترامپ به خصوص اصلا دوست نداره، چون باقی موندن این تأسیسات غنی‌سازی در ایران برای ترامپ میشه همون برجامی که خودش ازش خارج شده و نقدی که به برجام داشته اصلا همون بوده. و برای همین یه ذره همونجور که خیلیا گفتند این مذاکرات تقریبا به بن‌بست خورده. حالا علی آقا، این صحبت علی خامنه‌ای بیشتر مطرح کردن سیاست‌های خارجی جمهوری اسلامی بود در قبال مذاکره و مسائلی از این دست، یا اینکه نه، یه نمایش قدرت پوشالی بر مصرف داخلی بود فقط؟
نه به نظر من بیشتر از داخلی، به هر حال داخلی‌ها رو میتونه، اون آدمایی که طرفدار، اقلیتی که طرفدار حکومتند رو خامنه‌ای میتونه همه جوره ساکت کنه و این امکان رو حداقل خامنه‌ای داره. مسئله بیشتر پیام به آمریکاست، چون در این مدت شاهد بودن آمریکایی‌ها خیلی محکم دارن خط قرمز تعیین میکنن. به نظر من یک پیام به اونها داد که ما هم نمی‌کنیم و این نکته بیشتر پیام در واقع به خارج بود تا داخل. یه نکته‌ای که حالا خیلی من فکر میکنم مهمه برای جمهوری اسلامی و احتمالاً ته ذهنشون به این دارن فکر میکنن که اگه آمریکا اینقدر قدرتمند بخواد وایسه بگه غنیسازی صفر، اینها هم به هر حال این خط رو ترسیم کردن، گفتن غنیسازی رو باید داشته باشیم، ممکنه یک انتخاب میانه داشته باشن، یک گزینه میانه داشته باشن و اون تعلیق غنیسازیه و که قبلا هم این کارو کردن، بازی دادن اروپایی‌ها رو دوره روحانی و اینها. و ممکنه بر سر در واقع تعلیق غنیسازی در ایران توافق کنن. 2 سال جمهوری اسلامی بگه من غنیسازی نمی‌کنم، هیچ در واقع تأسیسات غنیسازی رو به حالت تعلیق در میارم، اونورم آمریکا در واقع این فشار حداکثری و این صحبت‌ها رو به تعلیق در بیاره. این ممکنه در واقع راه حل میانه باشه که جمهوری اسلامی به دنبالش باشه. ولی هیچ راهکاری که بخواد این خطر تهاجمی شدن جمهوری اسلامی با افکاری که داره یه حکومت تندرو رو برای همیشه در منطقه خنثی کنه نخواهد بود. ببین جمهوری اسلامی همینه، ماهیت جمهوری اسلامی که عوض نمیشه. یعنی ترامپ و اینا هم بعید میدونم فکر کنن که جمهوری اسلامی حالا تغییر میکنه اساسی که به هر حال خطری برای هیچ کس نداشته باشه. جمهوری اسلامی تا زمانی که در ایران حاکمه میخواد دخالت کنه، احتمالاً توی عراق، توی عربستان، توی سوریه، هر جا بتونه، لبنان، و اون رو که نمیتونی ماهیتش رو تغییر بدی. نکته‌ای هست میتونی در واقع این حرکتش به سمت یا خطر ساخت بمب توسط جمهوری اسلامی رو دور کنی، متوقف کنی، در واقع این فرایند رسیدن به غنیسازی با درجات بالا و خلوص بالا رو که احتمالاً، ولی ما نمیدونیم. من فکر میکنم جمهوری اسلامی خودش بعدش نمیاد با این در واقع گزینه تعلیق غنیسازی همراه بشه، چون براش نگفته این خط قرمز منه، میتونه تعلیق کنه 2 سال ولی همیشگی نیست و میتونه بعداً دوباره شروع کنه، بهش برگرده. ولی آمریکایی‌ها لزوما با این موافقت نمی‌کنن. یعنی اگه دولت دموکرات بود شاید قبول می‌کرد، ولی ترامپ با این همه در واقع خطوطی که مشخص کرده، با این همه در واقع حرف‌هایی که زده، ادعاهایی که کرده، خیلی بعید میدونم قبول کنه، ولی شاید هم قبول کنه. یعنی الان دو طرف تنها راه حلی که براشون مونده اینه، فعلا همه چی رو متوقف کنیم که بعد در مثلا 1-2 ساله بتونیم یک توافق بکنیم. ولی قطعا ترامپ الان حاضر نیست چیزی رو امضا کنه که غنیسازی در ایران انجام بشه. ممنونم از توضیحات علی آقا. رفقا میخوایم بریم سراغ تماس‌های تلفنی و در این باره میخوایم با شما صحبت کنیم. تماس‌های پرمهرتون رو داشته باشیم. شما سخنان علی خامنه‌ای رو چگونه ارزیابی میکنید؟ آیا این مواضع به نفع کشور است یا به ضرر آن؟ به نظر شما هدف علی خامنه‌ای از بیان این سخنان تند و تهدیدآمیز چیست؟ تقویت جایگاه داخلی یا فرار از پاسخگویی نسبت به وضعیت کشور؟ و اصولا اگر شما به جای این آدم نما بودید، فکر میکنید به صلاح کشور بود که تو این بره زمانی که با ابربحران‌های گوناگون روبرو هستیم، سایه حمله نظامی و جنگ کشور رو داره تهدید میکنه، مردم معیشتشون به خطر افتاده، برق نیست، آب نیست و مسائلی که خودتون بهتر از من میدونید درگیر هستیم، آیا این حرفا رو باید میزد یا اینکه نه باید به فکر منافع ملی می بود، به فکر امنیت ملی می بود، به فکر راهکاری برای آشتی با کشورهای منطقه، تنش‌زدایی و برگشتن یک آرامش نسبی و یک رفاه نسبی در زندگی مردم؟ شما بودید چه می‌کردید؟ و اصولاً با این راهکارهایی که دارید می‌بینید، با این سخنرانی از علی خامنه‌ای از زمان کرونا بگیرید، قبل‌ترش، بعدترش و تا به امروز، حرفایی که زده، صحبتایی که کرده، لجاجت‌هایی که کرده، پافشاری‌هایی که سر حماقتش کرده، چقدر به کشور ضرر زده و شما مقصر این شرایط کشور رو کی میدونید؟ چی میدونید؟ در این باره با هم دیگه صحبت بکنیم. میدونید که صدای شما بیواسطه پخش میشه و اون کسی که باید بشنوه میشنوه، به ویژه هم میهنان دیگه‌مون در گوش و کنار گیتی که هم فکر ما هستند.
شماره تماسی که بچه‌ها براتون در نظر گرفتن 2044 1173 259 514 هستش. میتونید زنگ بزنید، روی خط برنامه بیایید و نظراتتون رو به گوش ما برسونید. شماره هم حالا اگر دگرگون به شماره تازه داشته باشیم قطعاً براتون خواهم خوند. این QR کد هم اگر اسکن بکنید شماره به روز شده میاد روی نمایشگر گوشیتون. علی آقا، این سخنان که یاوه‌گویی های علی خان، یاوه‌گویی رو باید به خودش گفت واقعا تو این شرایط، تو این اوضاع بدی که کشور داره، چه پیامدهای احتمالی میتونه داشته باشه؟ ببین از این به هر حال حرفا زیاد میزنه، پیامدی نداره، ولی اینکه باید ببینیم که یعنی آیا هیچ تغییری در نگرش تیم مذاکره کننده یا طرف روبرو و طرف غربی نخواهد تو سیاست‌گذاری‌هاشون، تو خط قرمز مشخص کردناشون، توی گفتگوهاشون، یعنی هیچ تجدید نظری، هیچ تغییر رویکردی، هیچ اثری نخواهد داشت؟ نه، خط قرمز رو در واقع این رو آمریکایی‌ها تعیین کردن. آمریکایی‌ها گفتن ما غنی‌سازی نمیذاریم بکنیم. خب این مشخص کرده و این در واقع الان داره واکنش به اون نشون میده. فعلا حالا اتفاقی نمیفته، ولی باید ببینیم روی مذاکرات چه تأثیری میذاره. من الان دیدم دقایق پیش که مثلا مارکو روبیو وزیر خارجه آمریکا در جلسه توی سنا داشت حرف میزد و صحبت میکرد. میگفت ایرانی‌ها توی مذاکرات گفتن که این بحث غنی‌سازی برای ما یک امر مربوط به غرور ملیه، ولی در واقع اینها میخوان این رو به عنوان یک ابزار تهدید استفاده کنند و برای همین ما نمیتونیم اجازه بدیم که این دستشون باشه. یعنی کاملا درست داره میگه آیه روبیو، چون اینا اگه فکر غرور ملی بودن، ارزش پول ملی، پاسپورتمون، این حقارتی که مردم تو صد اشغال دارن غذا در میارن، کرامت اینا رو رعایت میکردن. غرور ملی اینه که 2 هفته بعد از اینکه روس‌ها با کشورهای حوزه خلیج فارس یک قراردادی رو امضا میکنن که 3 جزیره رو به امارات میدن، جزیره ایرانی رو، شما نری با روسیه قرارداد مخفیانه امضا کنی. این یعنی در واقع نقض غرور ملی، یعنی که شما اصلا بحث ملی برات مهم نیست. امتیازایی که به چینی‌ها دادی و شما حساب کن 18 میلیارد دلار حداقل جمهوری اسلامی در سوریه هزینه کرده. 18 میلیارد دلار از پول ملت ایران رو برده تو سوریه به اسد و هیچ از بین رفت. تازه الان این گروهایی که تو سوریه اومدن سر کار میگن ما غرامت هم میخوایم از ایران. جمهوری اسلامی خراب کرده کشورمون و همچین ادعاهایی مطرح میکنن. شما حساب کن یه همچین حکومتی بحث غرور ملی براش اصلا اهمیت ما که میدونیم نیست، طرف مذاکره کننده باید اینو دریابه. آره دیگه. نه منظورم که حالا آمریکایی هم که غرور ملی ایرانی‌ها براش مهم نیست، اونم دنبال منافع خودشه. 100%. نکته‌ای که اینجا وجود داره و توی بحث اولت گفتی که اگه خامنه‌ای، شما به نظرتون این خامنه‌ای الان اگه بخواد در راستای منافع ملی ایران تصمیم بگیره، شما اگر جای این آدم نما نشسته بودید تو چه راستایی حرکت می‌کردید؟ آره دیگه. و خب طبیعیه اگه منافع ملی ایران مهم بود که الکی این 46 سال در واقع آمریکا ستیزی، اسرائیل ستیزی، در حالی که خود عربا دارن با اسرائیل در واقع روابط دوستانه و دیپلماتیک برقرار میکنن، ایران و جمهوری اسلامی شده دایه مهربانتر از مادر و داره برای فلسطینیایی که خودشون محمود عباس با اسرائیلیا در واقع قرارداد صلح امضا کرده با اون اسرائیل ستیزی میکنه و این دقیقاً علیه منافع ملی ایرانه. برای همین حالا من میدونم تماس دارید بعدا صحبت. سپاسگزارم علی آقا، ادامه توضیحاتتون رو در ادامه برنامه خواهیم شنید. خانم مهین از کلاردشت بهمون زنگ زدن. مهین خانم درود بر شما، رو خط برنامه هستید. سلام آقای امید. بروی ماهتون خانم. علی درود به شما. درود بر شما. خسته نباشین عزیزانم. سپاس. شما هم. من یه خانم 76 ساله هستم. زنده باشین مهین جون. زنده باشید. 8 ساله از تهران فرار کردم اومدم کلاردشت، اینجا زندگی میکنم. چون به قدری هوای تهران آلوده است، هم هواش هم آبش. من همیشه مریض بودم. از وقتی اومدم کلاردشت، این آب و هوای خوب، اینجا ما آب چشمه مصرف میکنیم و آب اینجا 1000 چشمه داره و یه چشمه‌ای داره که از کاخ رضا شاه سرچشمه میگیره و 15 تا خانوار رو اینجا آب چشمه لوله کشی کردن میدن، از جمله خونه‌ای که من اجاره کردم و اینجا من سلامتی کاملم رو پیدا کردم. خدا رو شکر. بعد میخواستم در مورد وضعیت ایران صحبت کنم. بله. اینکه شما همیشه اشاره میکنید که مردم خودشون باید دست به دست هم بدن، متحد بشن و
مردمم جواب میدن خب ما میایم تو کوچه و خیابون، خبری نیست، برمیگردیم تو خونه هامون. خب عزیزان من، ما این همه هنرمند داریم، این همه هنرپیشه داریم، این همه ورزشکار داریم، فوتبالیست، والیبالیست، بسکتبالیست، وزنه بردار، کشتیگیر، کشتیهای رزمی. همه اینا اگر دست به دست هم بدن میتونن و قرار بذارن روزی رو تو تهران که همه حرکت کنن، از جنوب ایران، از شمال ایران، از شرق و غرب بیان طرف تهران و تهران بسته بشه، اصلا راه بندونی بشه، بسته بشه از آدم و از ماشین و حمله کنن به اینا چند نفرن مگه؟ 2 میلیونن، ما 90 میلیونیم، از پسشون به خوبی برمیاییم. اینی که شما دارید میگید یک ایدئاله. خیلی سپاسگزارم از تماستون و خیلی خوشحالم که تونستید یه جایی برید که سلامتتون رو به دست بیارید و از ادامه مسیر زندگی لذت ببرید، واقعا اگه بذارن لذتی ببریم. اما خب ما یه سری هنرمند و خواننده و سلبریتی و ورزشکار اینو برامون تعیین کردن، یعنی مثلا به یه نفر مجوز دادن بیاد جلو دوربین یه سری حرکات انجام بده، بعد میگن این هنرپیشتونه. به یکی مجوز ندادن، خونه نشینش کردن، کشور کردنش بیرون، در صورتی که ممکنه اون هنرمند من باشه. میدونید چی میخوام بهتون بگم؟ یعنی کسی که الان تو کار هستن، دارن کار میکنن، یا مجوز ارشاد دارن یا از ترس ممنوع تصویر نشدن و اینها بالاخره یه جوری دارن تو راستای برنامه‌های حکومت کار میکنن، طرف مردم نیستن. ورزشکارا هم که ما دیدیم کشتیگیرمون رو زندانی کردن، کشتن نوید افکاری رو، هیچی. کاراتکارمون رو تو خیزش 401 کشتن، هیچی. فوتبالیستمون رو گرفتن، هنوز تو زندانه فوتبالیستا، هیچی. و خیلی ایدئال این چیزی که شما میگید، ولی امیدوارم به اون باور برسیم، اون حس مسئولیت اجتماعی رو شونه‌هامون باشه که به همچین جایی برسیم. بریم با داریوش، میخوایم صحبت بکنیم از تهران، اما پیش از اون من شماره تماس نوعی رو خدمتتون بدم رفقا. با 52 پایان میرسه. 2044 1514 020 952 2044 1514 020 952 شماره تماس نوع ماست که میتونید زنگ بزنید رو خط برنامه، به ویژه هم میهنانی که از درون میهن تماس میگیرن. بریم پیش چه نفسی کشیدم. بریم پیش داریوش، نفسم تو گلوم شکست. داریوش جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی. درود بر شما، خوب هستی آقا؟ امید. سپاسگزارم رفیق. قربونت، سلامت باشید آقا. من پریشب زنگ زدم به شما، زنگ زدم که قطع شد. بله. منم امید جان، منم اعتقادم این خودته، من نه دنبال ابوالفضل و بیرق و ایناشم، اصلا کلا قطع شد پریشب. درسته. ولی دادا میخواستم بهت بگم گفتی آره دلیل چیه واسه اینکه مثلا اینجوری بشه؟ دمت گرم که زنگ زدی داریوش، سپاسگزارم. دوست داشتم ادامه صحبت رو بشنوم. ممنونم. عزیزمی، قربونت داشتم. بعدا شما برگشتید چی و اینا گفتی مثلا از کجا میده؟ وقتی شما خودت اون ریالا خانواده اینجان، وقتی تو داره برق میره، مگه مملکت ما فقیره؟ برق داره میره امرو بعد یه سنانی چرا 3-4 هزار تومان گذاشته روش؟ مردم بالاخره تو همین بالاخره باید هر کی دراش در میاد دیگه. آب میره، برق میره، آب قطعه، همه چی وصله به همه دیگه. الان دیگه مردم داریوش خیلی صدات نامفهوم و بریده داره میاد. میتونم ازت خواهش کنم دوباره شماره گیری کنی رفیق؟ شاید بهتر شد. الان چجوریه امید جان؟ خوبه؟ الان خوبه، تا ببینیم در ادامه چی میشه. برو بریم. آره دادا، میگم دیگه الان تو مملکتی نیستیم که ما بخوایم دنبال این چیز باشیم اون چیز باشیم. همه چی این مملکت داره، ولی دادا خودت اینجا نیستی. برق نداریم، آب نداریم، گاز نداریم، هیچی نداره این مملکت. داریوش مردم کی میخواد؟ داریوش چیکار باید بکنیم؟ الان ما میدونیم هیچی نیست، هیچی. پزشکیان هم راهکارش این بوده که آقا مگه قبلا برق بود داشتیم زندگی می‌کردیم، الان زندگی می‌کنیم. شعورش نمیرسه که پیش از این برج 20 طبقه تو تهران نبود که مردم با آسانسور برن بالا. الان ما چیکار باید بکنیم؟ دقیقاً. آقا شما یه زمانی میگفتی، من خیلی ساله مثلا با شما آشنام از دوره برنامه طغرل و شعر یادت نره. من خدایی یکی از دوستدارای شما هستم، من خداییش خیلی شما رو دوست دارم. ولی میخواستم اینو بگم، من خدایی 40 سال به ما گفتن شاید این جمعه بیاید، ما خودمون گفتیم امام زمان ما ترامپه.
امام زمان ما گفتیم ترامپ، ولی آقا همون حرفی که شما زدی، ما غیر هم کسی رو نداریم، دستای همو بگیریم و ول نکنیم. دم شما گرم رفیق. بله این گونه است و واقعا هیچ کس اندازه خودمون دلش برای ما نخواهد سوخت. هیچکی آقا، هیچکی. اون ترامپ هم بالاخره خودش هم بالاخره واسه مملکت خودش، واسه اصلا داریوش مگه شوخی کشوری که اون همه قدرت، اون همه ثروت، این همه کشورهای دیگه چشم دوختن روش ببینن چی کار میکنه، قیمت بالا پایین میکنه، ارز و هممون میدونیم. خب عاشق چه شب رو ما که نیستش که دنبال منافع ملیشه، دنبال معتبر کردن اسم خودش توی جامعهشه، یه میراثی از خودش به جا بذاره پس از دوران ریاست جمهوریش، دنبال اینهاست. اگر دنبال ما واقعا نیستش. شما ببینید تو مذاکراتی هم که با جمهوری اسلامی کردن علی آقا، واژه‌ای از حقوق بشر صحبت نکردن، واژه‌ای از برخورد با مردم، واژه‌ای از کودک کشی که جمهوری اسلامی کرده نگفتن، در صورتی که زمان پادشاهی تمام غرب و شرق و بالا و پایین بسیج شدن. آقا حقوق بشرتون رو به ما نشون بدید چجوری دارید رعایت میکنید. الان چرا دنبالش نیستید؟ اینا دنبال چیز دیگه ای میگردن. رفیق عاشق ما نیستن، دلشون برای ما نسوخته، دنبال کار خودشونن. علی آقا یه تماس دیگه بگیرم از تهران، صحبت شما رو در این باره خیلی دوست دارم بشنوم. خانم یا آقای شاهزاده به همون زنگ زدن از تهران. درود بر شما، رو خط برنامه هستین. امید جان سلام. خوب به روی ماه شاهزاده. فدات بشم. علی آقای حمید عزیزم شبت بخیر. درود بر شما. امید جان اگه خاطرت باشه یه دفعه با هم صحبت کردیم راجع به این گزینه ساپورت آس. بله. روزی که در واقع با مدیر شبکه شما ارتباط داشتی که من یه نکته‌ای گفتم برای اینکه بتونن از داخل ایران پرداخت بکنن این رو شما روش رو عوض بکنید. الان نگاه کردم دیدم روش رو عوض کردیم. بهتر شده؟ ببین باید اینو توضیح بدین که الان مدل عوض شده و اینا همه متوجه بشن که دیگه به راحتی در واقع شما با حداقل $9 دقت می‌کنید 9 تتر میتونید پرداخت رو انجام بدین و اتوران هم شما روی همون USDT تتر در واقع رو شبکه ترون این رو دیفالتش رو گذاشتین و همه میتونن از داخل هر کیف پول. و حالا بذار من اینو یه توضیح بدم شاید کمک بکنه. لطف می‌کنی واقعا. و هر صرافی فرقی نمیکنه این صرافی ایرانی باشه صرافی خارجی باشه، چون ببین شما اگه الان مردم متوجه بشن که این امکان هست خب به راحتی دیگه از داخل ایران پرداخت میکنن. یاد باشه میگفتی که مثلا شما خارج از کشور کسی رو دارید بگید که جوین کنه. بله. اما اگه بتونید مثلا یه ویدیوی کوتاه حتی مثلا 30 ثانیه‌ای شما از رو سایت بذارید مردم متوجه میشن که به راحتی میتونن این شما یه سری آیتم هم گذاشتید اونجا ولی فقط همون آدرس کیف پولو کپی کنن میتونن اینو از روی صرافی خودشون به راحتی پرداخت بکنن. نیازی نیست هیچ کار خاصی انجام بدن. حتما به نکته خیلی خوبی اشاره کردی و واقعا ما نیاز داریم در این زمینه دوستان یه مقدار همکاریشون رو بیشتر بکنن. کسایی که نمیتونن یاری برسونن به هر شکلی یا نمیدونن چگونه، میتونن از دوستای گلی مثل خودت کمک بگیرن یا تو خودت یه ویدیو از اون کاری که میکنی بگیری برام بفرستیم و پخشش کنیم تو بخش گزارشگر و خودمون هم یک سری ویدیوهای آموزشی کوتاه درست بکنیم که به دوستامون بگیم که راهکار چگونه هستش. حتما پیگیری میکنیم. جان عزیز ببین شما تو گوگل منوتو تیویو که بزنید ساپورت آسو میاره. ساپورت آسو که بزنید نوشته پی وید کریپتو، این رو که بزنید صفحه‌ای که باز میشه روی تتر روی شبکه ترون هست. فقط کافی که شما برید مرحله بعد آدرس کیف پول رو همه میبینن، آدرس کیف پول رو میتونن کپی کنن پیست بکنن داخل صرافی خودشون یا داخل کیف پول خودشون و حالا میتونن اونجایی که پرداختشون رو به راحتی انجام. خیلی ازت سپاسگزارم شاهزاده و در رابطه با پرسش برنامه دوست دارم نظرت هم بشنوم. راستش در مورد پرسش برنامه ببینید شکست یه ایدئولوژی، شکست یه سیستم به طور کلی از عقب نشینیش از ایدئولوژیش اتفاق میفته. دقت می‌کنید ایدئولوژی سیستم چی بوده؟ محو در واقع آمریکا ستیزی باشه، فلسطین و حالا کاری که بر اون نیاز هستش. وقتی شما ببینید که یکی یکی سیستم از اینها عقب نشینی میکنه این شروع در واقع فروپاشی خودش هست. اون جایی که در واقع ایدئولوژی خودش بوده و اون رو سالهای سال در واقع منتشر کرده. من میخوام بگم که خود سیستم بعضی وقتا ما رو سورپرایز میکنه. درسته. قدم اول و مهم که همین عقب نشینیش هستش از ایدئولوژی هست. والا هر کدوممون یه وظیفه‌ای داریم دیگه، باید هر کدوم وظیفه خودمون رو انجام بدیم. شما که اونجا دارید پرقدرت کار خودتون رو انجام میدید، در خدمت. همینطور از روی
مسئولیت پذیری. دمت گرم رفیق، سپاسگزارم از صحبتات و اینکه سعی کردی به همیهنان رو بگین چطوری میتونن از صفحه ساپورت آس وبسایت manotv.com اون بالا یک گزینه ساپورت آس داره، روش اگر بزنید راه‌های گوناگون برای حمایت از شبکه منوتو، اگر فکر می‌کنید واقعا این شبکه لایق حمایت شما هست و باید بمونه و به کارش ادامه بده، اونجا میتونید این مهم رو انجام بدید. خیلی سپاسگزارم ازتون. بریم سراغ از تهران. علی آقا یه تماس پیش از اینکه قطع بشه بعد شما رو میخوام بشنوم، ببخشید ساکت نشستی. رضا جان درود بر شما، رو خط برنامه هستین. رضا جان با سلام و درود خدمت آقا امید. درود به تو رفیق. محترمتون. درود. من چند وقتی هست میخوام خدمتتون زنگ بزنم ولی هر موقع خواستم زنگ بزنم یا موفق نشدم یا حرفای دل منو خیلی از هموطنانمون زدن. درسته. و یه انتقادی هم از برنامه‌تون دارم. ما هدفمون یکیه، واقعا هدفمون براندازیه. بله. و اینکه هر روز شما یه موضوعی رو پیش میکشید، ببین اینا شما یه فردی رو در نظر بگید تصادف کرده دیگه، اون موقع مهم نیستش که این طرف کی هست چی کاره بوده، هدف اینه که اونو نجات بدید. الان مردم ایران در حال موتن، در حال مرگن. شما باید 4 تا کارشناس، واقعا 4 نفر که کننده این کار هستن بیارید تو برنامه. من خدا شاید بغض دارم الان یک جوونا رو تو این مملکت میبینم، این اوضاع رو میبینم، اصلا اینجا دیگه به فلاکت ما رسیدیم آقا امید. میفهمم. شما باید یه سری آدم رو بیاری واقعا کننده این کار باشن، یه راهی پیش پای ملت بذارن. این که هر روز یه موضوع دیگه یه چیز عادیه، ظلم دیگه موضوع نمیخواد. اینا دیگه ظالمن، اینا اصلا بحثی راجع بهشون نمیشه کرد. حالا شما هر روز یه موضوع بیه مردم آگاه کن ولی دردی از مردم دوا نمیشه. والله قسم ایران در حال موته، به داد این مردم برسید. متوجهم رضا عزیز دوست داشتنی. من نمیتونم کاری کنم ولی شما میتونید. شما دست و بالتون وازه، واقعا 4 تا کارشناس، واقعا 4 تا کننده که هستن، یه برنامه‌ای درست کنید، از یه جایی شروع کنیم. من خیلی تو این داستان‌های شلوغی‌ها بودم ولی فایده‌ای نداره. اینا اسلحه دستشونه، ما دستمون خالیه. فایده‌ای نداره، هیچ فایده‌ای نداره. باید 4 نفر واقعا کارشناس از یه نقطه‌ای ما شروع کنیم. اینکه هر روز بگیم اینا جنایت کنن دردی رو دوا نمی‌کنه. هیچ دردی رو دوا نمی‌کنه. متوجهم رضا. نفس خود اومدی راجع به خامنه‌ای. واقعا اصلا اگه جلدشو بهش گفتی معلوم نیست اصلا این چی تو بدنتون هست. اصلا چه موجودیه این؟ اصلا هیچی نمیشه راجبش گفت. فقط اینا جنایتکارن. تو قرآن قسم 4 نفر بشونید از یه جایی شروع کنیم. یه جونمون به لبمون رسیده. والله قسم این لحظه من باز میگم ایران در حال موته. متوجهم رضای عزیزم. رضا جانم خدا چیزی نداریم از دست بدیم دیگه ما. اون 4 نفر چه راهکاری بدن؟ ببخشید رضا جان، به نظر شما چه راهکاری میتونن بدن؟ من میگم کسایی باشن ببین من نمیدونم از یه نقطه‌ای ما باید شروع کنیم این براندازی رو. یه جایی باید شروع کنیم، یه حرکتی بکنیم. با هر دردی دوا نمیشه امید جان. متوجهم رضا. با هر دردی دوا نمیشه. ایران در حال موت واقعا. شما باید باشی تو این شرایط تا درک کنی من دارم چی میگم. اصلا یه وضعی درست کردن مردم. من چند روز پیش رفتم نون مثلا وقتت هم میگیرم. نه عزیزم. نون رو یهو کردن 4 برابر. یه خانمی اومد 10 تا نون برداره، نمیدونست قیمت گرون شده، 3 تا نون برداشت ببره، نمیتونست پول بده. یعنی وضع اسفناکه. اصلا از این بحثا گذشته دیگه. بگی این جنایتکاره اون دزده، اصلا همه میدونن اینا جنایتکارن ولی راهکار ما میخوایم. یه نفری میخوایم واقعا بیاد با جون و دل شروع کنه، از یه جایی شروع کنیم. ما کاملا متوجه صحبتات هستم رضا عزیز دوست داشتنی. اگه نکته دیگه نیستی ازت جدا شما تلویزیون گوش بده، یه 4 کلمه باهات صحبت بکنیم و خیلی لطف کردی. تو رو خدا قسم، تو رو به اون که میپرستید قبول دارید. شما دست و بالتون واز 4 نفر رو بشونید. 4 نفر که واقعا ایرانی هن، ایران رو دوست دارن، وطنشون رو دوست دارن، انسان از یه نقطه‌ای که ببینید مملکت آخر باید با مسالمت و این حرفا کار درست نمیشه. از جایی باید شروع شه. از یه نقطه‌ای باید شروع شه و خون میخواد این مملکت. این جنگ از ملی جنگ بدتر این مملکت الان.
متوجهم. خیلی خیلی متاسفم که کار به اینجا کشید. نزن این حرف. برنامه خودت رفیقین چه حرفی میزنی؟ رضا عزیز دوست داشتنی، ما این برنامه رو تهیه کردیم، یک سری امکانات مهیا کردیم که دوستان زنگ بزنن بیان رو خط برنامه راجع به همین مسائل صحبت کنیم با هم دیگه. الان تو احساس مسئولیت کردی، تلفن رو برداشتی، زنگ زدی، سعی کردی صدات رو به گوش من، همکارانم و دیگر هم‌میهنان برسونی. اون کسایی که دنبالش هستی که بیان تو این برنامه صحبت بکنن، اتفاقا در این برنامه به روشون بازه. اصلا همین این تلفن برای همینه. دوستایی که متخصص هستن در زمینه‌های گوناگون، ایده‌ای دارن، برنامه‌ای دارن، یا دوستایی که تجربیات گوناگونی دارن در زمینه‌های گوناگون، زنگ بزنن روی خط برنامه، به هم خوراک ذهنی بدیم. من اینو هر شب دارم میگم. اما خب وقتی زنگ نمیزنن، رو خط برنامه نمیان، سرشون جای دیگه گرمه، فکر می‌کنن مسائل مهمتر دیگه‌ای است که بهش برسن. نمیدونم واقعا چه باید کرد. از طرفی ما احزاب مثل این که داریم در خارج از کشور، چند تاشون اومدن نشستن با ما صحبت کردن، اونها رو هم باید پیگیری کرد، اونها رو هم باید ازشون مطالبه گری کرد، اونها رو هم باید تحت فشار گذاشت، به اونها هم باید رجوع کرد. تویی که اومدی میگی من حزب هستم، من میخوام کاری بکنم، چه کردی؟ چه حزبی هستی؟ چه هماهنگی رو تونستی انجام بدی؟ چه برنامه‌ای داری برای براندازی؟ چقدر تونستی بدنه اجتماعی درون میهن نزدیک بشی؟ چند نفر رو تونستی با خودت همراه بکنی؟ اینها رو ازشون بپرسیم. بله تو درست میگی، نخبگان، دانشمندان، اندیشمندان، کسایی که در این کار پژوهش کردن باید بیان روی خط صحبت بکنن، باید بیان تجربیات و دانش خودشون رو با ما به اشتراک بذارن، در اختیار بذارن، هممیهنان بهره ببرن. این تلویزیون اصلا کارش همینه. اپوزیسیون باید بیاد برنامه بده، باید بیاد طرح بده، باید بیاد صحبت بکنه. اما ما فقط شما هممیهنان رو میبینیم که زنگ میزنید، رو خط برنامه میایید و با ما درد دل میکنید، از مشکلاتتون میگید، از سختیاتون میگید. اون آدم‌هایی که شما منتظرشون هستین و دنبالشون میگردید، ما هم منتظرشون هستیم و دنبالشون میگردیم. امیدوارم به زودی پیدا بشن. اما اگر نیستن، اگر نمیان، اگر احساس مسئولیت نمیکنن، اگر کم کاری میکنن، یا شاید اصلا هیچ ایده و برنامه و طرحی ندارن که بدن، واسه این نمیان، نمیدونم، ما باید کار خودمون رو بکنیم و با گفتگو، با آگاهی رسانی همدیگر رو بیدار کنیم، هم فکران خودمون رو پیدا کنیم، به هم خوراک ذهنی بدیم، دیوار ترس رو بشکنیم، شجاعت رو تکثیر کنیم و تمام اینها با گفتمان، با صحبت، با گفتگو اتفاق میفته و انجام میگیره. امیدوارم در این راه بتونیم گام رو به جلو و محکمی برداریم. علی آقا نظرت شما رو دوست دارم بشنوم. من چند تا نکته میگم، امیدوارم ناراحت نشی. من ناراحت نشم. آره، و دوستمون که زنگ زدن. به این ماجرا اینه که دوستانی که مثل آقا رضا میگن که این خون میخواد و ببریمش به یه سمت دیگه، تا وقتی که من فکر میکنم تصورشون اینه که تا وقتی که بقیه خون بدن اوکی خوبه، ولی خودشون و الا کسی که باور داره این ماجرا رو که خودش نمیشینه منتظر بقیه. خب برای همین اینجوری نیست. وقتی که مثلا شاهزاده رضا پهلوی صحبت از مبارزه خشونت پرهیز میکنه، تاکیدش بر اینه با مبارزه خشونت پرهیز ممکنه 1 ساله نه 2 ساله جمهوری اسلامی سرنگون شه، 3 ساله بشه، خب ولی حداقل هزینهش برای مردم کمتره. الان مردم بله به لحاظ اقتصادی، به لحاظ نمیدونم درمانی همه این مشکلات رو دارن، ولی اینکه وارد اون فاز کرد بقیه قبلا رفتن جاهای دیگه و گروه‌های دیگه این تجربه رو داشتن، نتیجه نمیده. و این نکته خیلی شاهزاده برنامه دارن برای راهفرمایی مدنی دیگه، اینجوری که پیداست، و برنامه دارن کار میکنن. خیلی خب، دوستایی که دنبال برنامه میگن چرا برنامه شاهزاده رو دنبال نمیکنن؟ خب دیگه دارن شاهزاده رو ایشون از اعتصابات صحبت میکنه، از نافرمانی مدنی صحبت میکنه، از مبارزات خشونت پرهیز صحبت میکنه، از بایکوت های اقتصادی نهادهای حکومتی رو صحبت میکنن. چرا پیگیری نمیکنیم؟ خب نکته دو، باز به هر جا میرسیم، قبلا با هم حرف زدیم، میرسیم به احزاب که احزاب اگه چیز دارن چرا نمیان برنامه هاشون رو ارائه بدن و چرا این کارو نمیکنن؟ ولی باز ماجرا برمیگرده به خود مردم. حزبی که اومده مثلا چه میدونم توی لندن یه حزب درست کرده با 10 نفر آدم، اون که تأثیری به اون صورت نمیتونه داشته. پس علی آقا ببخشید منو گفتم بی خود میکنه میاد اعلام موجودیت نه میکنه. میخواد برای مملکتش، میخواد خب برای مردمش یه کمکی بکنه، یه کاری بکنه. ما الان دیدیم، الان 2 ساله داره از پیدایش حزب علی آقا و بچه‌ها، علی آقا و همراهان میگذره. خب تو این 2 سال چه کرده؟ خب تنها چیزی که امکانی که این داشته اینه که 2 تا همایش بذاره، 2 تا تظاهرات که دور هم جمع شن و یه شامی هم بخورن و 2 تا پیک عرق هم بزنن و قشقش هم بخندن و یه رقصی هم داشته باشن و بعد برن واسه آزادی ایران.
ولی شما ببین بین 8 میلیون آدم بی خارج از کشور فقط همین 10 نفر جمع میشه از جیبش خرج میکنه که 10 نفر رو جمع کنه برای ایران یه کاری بکنن. او 8 علی آقا میلیون منتی سر کسی نیستش. مگه کسی نامه نوشته شما نه اجازه بده؟ نه شما اجازه بده. کسی که داره کار میکنه رو محکوم کنین. کسی که داره کار میکنه به شرطی که کار کنه، نه اینکه ادای کار کردن رو در بیاره. نه حدش همینه. کار دیگه نمیتونه. الان کامیوندارا تو ایران اعتصاب کردن، یک کدوم از این احزاب نتونستن راستی آزمایی کنن و تایید کنن که این اعتصابات درسته یا درست نیست. این چه حزبیه؟ فقط کاکل کراوات بزنم بیام بشینم اینجا بگم حالا ما داریم یه کاری میکنیم شد حزب؟ آره دیگه. به هر حال همینه. ببین الان پتانسیل ایرانیای خارج از کشور همینه. یه نفر در خارج از کشور چیکار میتونه؟ پس ما الاف اینو نباید بشیم دیگه. خب دیگه اگه پتانسیلشون اینه واقعا، این نهایت هم میتونه 2 تا دستگاه استارلینک بخره از جیب خودش بفرسته ایران. خب دستش درد میتونه نمیدونم که با خانواده ویدیو کلی بکنن با کیفیت بهتر. به هر حال هر کاری. خب مثلا یکی از احزاب من یادمه درمانگاه مجازی درست کرده بودن که اگه درگیری که شد ایام تظاهرات و اعتراضات، مردم بتونن آنلاین از پزشکای ایرانی که خارج از با یه دونه استارلینک تو کل کشور. نه از تلگرام و اینها. منظورم اینه که یک شبکه درمانی آنلاین درست کردن برای این کاریه که میتونه بکنه اینه. علی آقا پاسخ این هم میهنو که الان زنگ زد، پاسخ رضا رو کی باید بده؟ الان رضا میگه آقا من برنامه میخوام، هممون هم کی باید پاسخ رضا رو الان بده؟ ببین ماجرا اینه، هر کسی مسئول. اونایی که ببین 82 میلیون ایرانی داخل کشورن و تغییر اصلی در داخل کشور میفته. 100% من با شما موافقم. ولی وقتی کسی میاد اینجا خارج از کشور توی محیط آزاد با یه تیپ و قیافه‌ای هم میاد میشینه و میگه ما داریم حزب داریم و داریم کار میکنیم فلان میکنیم، این هم میهن من درون میهن امیدوار میشه، چشمش به دست اینه، چشمش به دهن اون، ببینه چیکار میکنه. اونم بعد قد تو اگه بذاتت انقدر بیخود میاس اعلام موجودیت میکنیم، مگه تیم فوتبال جمع کردیم بریم 7 بزنیم اومدی با 7 نفر گفتی من حزبم؟ تو تیم فوتبال هم نیستی، چون اونم 11 نفر باید باشی. مثل بقیه بره دنبال کاسبی خودش ول کنه همه چیو. خب این برای مملکتش دلش میتپه. علی آقا اینی که اومده اعلام موجودیت کرد و هیچ کاری نکرده با اینکه اعلام موجودیت نمیکرد و نبود چه فرقی داره؟ هیچ کار یه چیز دیگه است. به نظر تو هیچه؟ خب نه به نظرم نیستش. واقعیت کار شما به من چیکارو کردن؟ نه نه به نظر من اصلا غلط اشتباه. شما به من بگو کدوم حزب تو 2 سال گذشته برای ملت ایران چه کاری انجام داده؟ من نمیخوام حالا بیام اینجا کار ازشون دفاع میکنی دیگه. نه نمیخوام عملکرد احزابو در واقع من ارزیابی کنم. نه شما میگی هیچ کاری، نه هیچ کاری هم نیست، یه کاری کردن. اون یه دونه کاره چیه؟ یه دونش چیه؟ ببین همین که یه حزبی تشکیل شده 50 نفر دور هم جمع شدن، خب 50 تا متخصص رو آورده داره. کدوم حزب؟ بعضی از احزاب اینجوریان. حالا کدوم حزب؟ نه اینجوری هستم. ببین مثلا والا ما آخرین کسی که دیدیم 4 نفر آدم متخصص دور هم جمع کرد یه برنامه مدون داشتن خود شاهزاده رضا پهلوی بود. شاهزاده خب از احزاب آدما رو میارن دیگه. اون آدمایی که توی چیز نشستن اونا همه عضو یه حزبی. علی آقا هیچ حزبی نیومد مستقل این کارو انجام بده بعد دعوت کنه بگه همین بیاید ما حزب فلان براتون برنامه داریم. نکردن این حالا من و تو نباید مناظره کنیم، ولی کلا اینو بهت بگم آخه طرفداری ازشون میکنی آدم میریزه به هم. واقعا نابود کردنش هم کاری درست نمیکنه. اتفاقا اگر اومدن و کاری نمیکنن باید نابود شن. ما حزب کارا، کارآمد، شجاع، دلیر میخوایم که بدنه اجتماعی ایران بتونه وصل بشه. اونا این کار دارن میکنن، دارن تلاش میکنن پیروز باشن. ما نتیجه کارشون میبینیم، دارن این کارو میکنن. حالا یه سال میگه نتیجهش معلوم میشه چیکار کردن دیگه. ها حالا و من یه چیز دیگه فقط میخواستم بگم. حالا بحثو کلا بردی به سمت مناظره. ببین ماجرا اینه، شما نمیتونی کل در واقع مسئولیت براندازی یا براندازی نشدن رو خب بندازی روی یه سری کسایی که از روی احساس مسئولیت اومدن حداقل کاری که میتونستن بکنن کردن دیگه. یعنی یه آدمی پزشک خارج از کشور، بله، دوست داره مملکتش رو دوست داره، خب میتونه قاطی جامعه جدیدی که رفته بشه و به زبونش حرف بزنه و اصلا هر جا هم بره نگه من کجاییم اصالتا. ولی همین آدم اومده به خاطر اینکه دلش برای مردم ایران میسوزه یه حزبی درست کرده، از جیبش از وقتش داره میذاره و داره کمک میکنه که یه کاری بکنه. حالا این کارهاش نتیجه نمیده، به نظر تو هیچی نیست. خب نه به نظر من که داری میگی، نه میگم این یه بحثه، ولی اون داره از شما بیانت یه جوریه که علی آقا کلا سر یه جوری بخوای. به نظر من هیچ کار نکردن نیست. این یه فکته.
یه فکت، یک حقیقته که هیچ کدوم از احزابی که لوگو، پرچم و وبسایت و اینا داشتن اومدن استماع صحبت کردن تا همین الان که من دارم با شما صحبت میکنم یک خبر اعتصاب کارگران و کارمندان و حالا راننده کامیون رو نمیتونن تایید کنن، نمیتونن راستی آزمایی بکنن که هست واقعا این حقیقت یا نیست. چی کار کردن؟ حالا این نظر من نیست، این حقیقته. حالا من میبرمش به یه لول دیگه، اون کار احزاب نیست این راستی آزمایی کنن. کار کیه؟ و کار به بدن اجتماع وصل بودن، به اصناف گوناگون وصل بودن، به سندیکاهای گوناگون وصل بودن. کار کیه؟ کار احزاب نیست. این یه معضل دیگه است. این که حزبی که در خارج از کشوره که نمیتونه اون مثل اونی که در داخل کشوره ارتباط داشته باشه. بی خود اعلام موجودیت میکنه. اینا هسته هاشون و تفکراتشون رو ببرن داخل ایران، اونجا یه هسته درست کنن، سلولی، حالا هر جوری، گروهی، هر جوری. ما نمیدونیم، حتما دارن، شاید هم دارن میکنن. ویترین که دریچه آه میکشد. خلاص علی آقا دریچه آه میکشد. ایران آینده خانومی هستن از تهران بهمون زنگ زدن. خانم درود بر شما، رو خط برنامه هستین. درود بر شما آقای امید، امیدوارم که حالتون خوب باشه. بروی ماهتون خانم. قربون شما. من اسممو به خاطر آقای امیر طاهری توی یکی از برنامه‌هاتون که تماس گرفته بودم به من گفتن که ایشون ایران آینده هستن به خاطر انرژی و امیدواری که داشتم. بسیار عالی خانم، خوشحالم دوباره صداتون رو میشنوم. امشبتون رو نمیدونم امید جان، ولی با توجه به اتفاقاتی که امروز افتاد من منتظر بودم که چنین اتفاق بیفته بعد با شما تماس بگیرم. خب خدا رو شکر آقای خامنه ای، آقا که نمیشه گفت، خامنه ای آب پاکی رو ریخت دست همه و مشخص کرد که این حکومت توافقی در واقع در کارش نیست و بنابراین فقط یک راه داره، اونم سقوط و سرنگونیه. حالا به نظر من درسته که کشورهای در هر حال اروپایی یا در واقع کشورهای مثل آمریکا که خب آقای رئیس جمهورشون ترامپ هستش میتونه مؤثر باشه، میتونه تاثیرگذار باشه، ولی الان واقعا دیگه وقتشه که مردم ایران به اون اتحادی که باید برسن. ببینید ما هر روز داریم مبارزه میکنیم. ما از سال 1401 تا الان تو کف خیابوناییم. انقلاب ما شروع شده. هر کدوممون به نوعی داریم مبارزه میکنیم. اینو واقعا باید قبول داشت که انقلاب ما به حرکت در واقع افتاده، نه ایستاده تو این 3-4 ساله. ولی ما نیاز به یه اتحاد داریم. اتحاد هم واقعا خیلی ساده است. پریشب برنامه داشتیم که پریسا جون عنوان کردن کشوری رفته بودن که در مورد انقلابشون بود و با دستبندهای سفید با همدیگه به اتحاد رسیده بودن. ببینید خیلی ساده است، واقعا ساده است. ما میتونیم مثلا این دستبندهای سفید رو به همدیگه هدیه بدیم، هزینه آنچنانی هم نداره. هر کس که این دستبندها رو داره نشون دهنده مخالفت با نظام جمهوری اسلامیه و باعث میشه که ما همدیگر رو بشناسیم و به اون اتحادی که باید برسیم. خدا شاهده این ناگهانی اتفاق میفته. تو همه کشورهای دنیا هم که دیکتاتوری حاکم بوده ناگهانی اتفاق افتاده که مردم به اون اتحاد رسیدن و قیام کردن. لحظه و زمان خاصی نداره. ببینید ما حتی اگر حساب بکنیم از 90-100% جامعه ما 30% تأثیر گذارن، اون 30% ما هستیم که دغدغه‌مند این وطن هستیم، دغدغه‌مند این کشور هستیم و من شک ندارم که ما جواب میگیریم و من شک ندارم که این نقطه عطف ایرانه. این لحظه تاریخی در ایران نقطه عطفی هست برای ایران و به زودی ما اون نتیجه رو میگیریم. ولی چرا این نتیجه رو فردا نگیریم؟ من فقط از مردم ایران اینو میخوام. ببینید ما دیده میشیم. هر چقدر هم شما به فرض بگید که تا کشورهای ابرقدرت نخوان اتفاقی نمیفته، ما دیده میشیم. همین که دیده بشیم کشورها میفهمن که ما میخوایم. مثل داستان سرهنگ قذافی، وقتی که مردم شورش کردن، قیام کردن، که کشورهای دنیا دیدن که مردم اینا رو نمیخوان، دیده شدن و به همین دلیل بود که اون اتفاقات توی لیبی افتاد. ما هم وقتشه به خودمون بیایم. به خدا هیچ هزینه‌ای هم برامون نداره. راحت ترین مبارزه مدنیه. چیزی که ما تا الان از سال 1401 شروع شده و تا الان ادامه داره. هیچ کاری نداره. نمیدونم یک نفر، یک گروه، یک ارگان، یک حزب، همین کسایی که قرار هست صداشون رو از دست دادیم، اما خب متوجه منظورشون بودم. داور هم که تماسش پرید. تماسای ایران هم بچه‌ها همه دستش یه دونه دارم. خانم فاطمه سپهری بهمون زنگ زدن از تهران. خانم سپهری درود بر شما، رو خط هستید. آقای سپهری ارادت، شبت بخیر. درود به شما، شبتون آروم.
ارادت. آقا این در مورد این حزبا یه کوچولو می‌خواستم باهات صحبت کنم. خواهش میکنم. حزبا به جای این لینک برای ما بخرن، بهتر نیست یه نفر رو تو حالا هر جای ایران داشته باشن که اطلاعات بهشون بده، تیم جمع کنه. ما 8 شب هر شب بیایم در خونمون، همه میشناسن تو محل کی مخبره، کی آدم سالمیه، وایسن همه همدیگر رو پیدا میکنن. ما اولین مشکلمون اینه که از همه طلبکاریم، از شاهمون طلبکاریم، از همه طلبکاریم. همه میگن شاه بیاد یه کاری بکنه. کسی برای ما تا قدم نذاریم که نمیتونه از بیرون کاری بکنه. بله. تا ما نیاییم بیرون همدیگر رو پیدا نکنیم هیچ اتفاقی برامون نمیفته. حالا نظر شما؟ من به نوبه خودم هر شب ساعت 9 شب میام بیرون آپارتمانم وای میستم ببینم کی هم نظره با من. و چی دستگیرت شده تا الان آقای سپهری؟ نمیان. من تو فامیل حالا 20 نفر 30 نفر رفیقیم که همه هم فکریم. نمیان، همه میترسن، یعنی همه منتظرن. ببخشید صادقانه ترین حالتش میشه این که همه انتظار دارن یه نفر دیگه براشون یه کاری بکنه. تا این فکرها عوض نشه، ما به خودمون نیایم، اتفاقی برامون نمیفته. امروز آقای سپهری ویدیو اومده بود بیرون پخش شد، یکی از هم‌میهن‌ها بنزین ری خودش آتیش زد وسط خیابان و مردم تماشا می‌کردن و سعی می‌کردن کنارش عبور کنن و یه نفر اون وسطای ویدیو داد آقا مرد. یعنی خیلی عادی، خیلی ما نداشتیم این صحنه ها رو. ما چرا توی تونس یه دستفروش خودسوزی کرد انقلاب شد. ما دختر آبی برای نرفتن و راش ندادن ورزش خودش رو سوزوند. هفته بعد ورزشگاهامون اینجوری پر بود، همه رفتن فوتبال تماشا کردن. از بعد از دختر آبی من خودم به شخصه دیگه پامو تو ورزشگاه نذاشتم، فوتبال از تلویزیون دیدم. یه نمونه ساده است. هر کسی به نوبه خودش باید یه کاری انجام بده. کارهای بی هزینه هم هستش. بله، بایکوت کنسرت ها، بایکوت ورزشگاه ها، بایکوت مناسبت ها و مراسم های حکومتی، بایکوت فروشگاه حکومتی، خیلی کارا میتونیم بکنیم که هزینه نشه باشه و ما رو بتونه به جایی برسونه. البته اینا کارهایی که احزاب باید انجام بدن، یاد بدن، بگن، گوشزد کنن، به اون بدن اجتماعی وصل بشن که متاسفانه نداریم. خیلی سپاسگزارم از تماسون. علی آقا صحبت شما راجع به صحبت دوستمون بشنویم. تا یه بخشش درسته و اینکه حالا 10 نفر با هم جمع شن که چیکار کنن. ماجرا اینه که یه حرکت جمعیه، وظیفه 10 نفر 20 نفر 100,000 نفر نیست. کل جامعه باید آمادگی خودش رو در واقع این همبستگی خودش رو نشون بده. خیلی آقا منظورش این بود که در درون میهن یه هسته اصلی تشکیل بدن که مردم بتونن همدیگه رو پیدا کنن و بپیوندن اندک اندک. خب داخل میهن اونایی که داخلن که بهتر میدونن این امکانش نیست، هم خطرناکه، هم جمهوری اسلامی به هر حال دستگاه سرکوبش فعال، آدم‌ها رو بیگناه دارن دستگیر میکنن و در واقع این امکان وجود نداره که شما هسته مبارزاتی در داخل به راحتی بتونید درست کنید، برید یارگیری کنید. و من فکر میکنم خیلی از کسایی که خارج از کشورن این کارو نمیکنن به خاطر امنیت آدم هاست که این کار رو احساس میکنن که نباید به این شکل انجام شه. ولی یه حرکت جمعی، یک اعتصاب سراسری که ایرانی‌ها حداقل اکثریتشون با هم واردش بشن، اون موقع دیگه خطری نداره. اون موقع دیگه یک حرکتیه که حکومت و دستگاه سرکوب هم نمیتونن جلو. آخه به اون نقطه هم نمیتونیم. اگه یاد باشه توی برنامه راجع به همین داشتیم صحبت می‌کردیم، خودت هم بودی، گفتیم این اعتصاباتو چجوری شکل بدیم، مردم اکثر گفتی کار احزاب. الان میگه احزاب چیکار میتونن بکنن؟ نه، اون برای اعتصابات احزاب میتونن در واقع با ترسیم برنامه این اعتصابات، اعلام یه فراخوان جدی، فراخوانی که بتونه فراگیر باشه، از رسانه‌ها پخشه و اینا، اون کاریه که میتونن بکنن. الان نمیکنن. الان احساس میکنن که ندارن، مقبولیتش رو ندارن شاید. یعنی این نگرانی هست. بعضی این کارو نمیکنن چون فکر میکنن که استقبال نشه. خب و اون موقع نمیخواد خودش رو در این موقعیت قرار بده که استقبال نکنن، فراخوانی بده و کسی ازش استقبال نکنه، شبیه خودکشی که اعتبارش از دست بده. مثلا اعتبارش رو از دست بده. بعضیا فکر میکنن الان زمانش نیست، بعضیا فکر میکنن این کار یه حزب نیست، باید مجموعه احزاب با هم جمع شن و این کار رو انجام بدن. عالی. امیدوارم به زودی به این اجماع برسن دوستان. یه سری بزنیم به سوئد، با سعید صحبت کنیم. سعید جان درود بر شما، رو خط برنامه هستین.
سلام آقا امید، مخلصم. به روی ماه دادا، ما بیشتر. به شما آقا حمید گل. درود. قبل از اینکه شروع کنم می‌خواستم بگم من چقدر حال میکنم وقتی شما با هم اختلاف نظر دارید. ما که آره خیلی با هم رفیقیم ولی بعضی موقع اختلاف نظر هم داریم دیگه. دمتون گرم. خیلی خیلی عالی. و اتفاقا سعید اینی که ما اختلاف نظرهای اساسی و هم دیگه داریم ولی تو یک راستا با یک هدف کنار هم داریم کار میکنیم، خودش گویای خیلی مسائل هست. من حال میکنم با مخلص رفیق. خانومم هم نشون براش ترجمه میکنم، ازم میگم ببین این شبکه اینجوریه، اینجوری نیست که همه با هم موافقه. حالا من یه لحظه ببخشید آقا تو خدا یه دقیقه به من در راستای این بابای پهنیا دیشب بله. من مامانم توی ایران چند وقت پیشا سرطان گرفت، عملش کردن. دکترش گفتش که هر 11 روز یه بار بعد عملش باید حتما چی میگم شیمی درمانی بشه. بله. بعد هر 11 روز دکترش گفته بود که من کارم انجام دادم ولی که این هر 11 روز شما باید این دارو رو بگیری، نه یه روز کمتر یا نه روز دیرتر. من با خونه من اینجا سوئد سالا زندگی میکنم، به مامانم زنگ میزدم، مامانم میگفتش که اینجا دارو نیست، اینا به من هر 11 روز نمیدن، یه هفته بعد یه هفته دیرتر اینا به من زنگ میزنن میگن خب الان دارو هست بیا. به مامانم گفتم خب این چه وضعیتیه، من اینجا صحبت میکنم بتونم بیارم سوئد با روداکورشن، اینجا مثل هم هلال احمر مرده شور خودمونه ولی خب خیلی بهتر. با روداکورشن اینجا صحبت کردم، گفتم من اگه مامانمو بیارم اینجا سوئد شما میتونین درمانش کنین؟ گفتم فقط مامانت پاش برسه خاک سوئد ما هر کاری بتونیم براش میکنیم. بله. مامانم با هر بدبختی شد نه که با ویزا یعنی با ویزای پول دادیم اضافتر که این قاچاقبر خیلی خب حالا دیگه همه پتنت خانواده رو نریز رو آب. آره. آقا مامان من امید جون اومد اینجا، خدا شاهد اگه 1 قرون پول از ما گرفتن. بله در جریانم. مامانم درمان کردن، بدون اینکه یه ذره هزینه ها مامان من تو ایران تا سرم تو دستش در نمیو، تا سرم تو دستش بود، تا پرداخت نمی‌کردین، تا قبضو پرداخت نمی‌کردین، اونجا حساب نمی‌کردین، سرم و پرستار از تو دست مامان من در نمیورد. متوجهم. ولی اینجا بدون 1 قرون پول، بدون اینکه یه ریال 1 کرون از ما بگیرن، مامان منو درمان کردن، مامان من عمل کردن، 2 بار عمل کردن. دمشون گرم. ببین اگر بهشتی باشه اینا باید برن. مسئله پول نیست. من میگم آقا جان شما ببین تو کشور خودت، مامان من هنوز اقامت نگرفته بود امید جون. میدونم برادر، من در جریانم، تمام این دوره ها رو خودم گذروندم در سن کم. پناهنده بود، یعنی اصلا سیتیزن نبود، اصلا شهروند سوئدی نبود ولی به این رو به عنوان یه آدم نگاه کردن. بله و نکته جالبتر سعید اینجاست که بعد نیست هم میهنه درون میهنم بدونن، اصلا کاری ندارن که شما از کجا داری میای، دینت چیه، نژادت، اصلا کاری ندارن، همین که انسانی حله. آقا من میدونم کسایی تو ایران هستن فکر میکنم من دارم چرت و پرت میگم. نه من میدونم راست میگی. بابای خودم میگفتش که نه من میشه هستن کسایی که تو ایران فکر کنم من هم چرت و پرت میگم. مردم من به چیزی هم اعتقاد ندارم. حالا اصلا قسم چرا میخوری؟ حرفت تجربت گفتی هر کی خواست باور کنه هر کی نخواست نکنه. برادر اینجا تو همین کشوری که به دین و نه اسلامی اعتقاد دارن نه هیچ چیز ولی به انسانیت اعتقاد دارن. مامان من تو مریضی خجالت میکشید، دکتر دم رو زنگ میزدن میگفتن الان بیا بعدم بیا، خودشون می اومدن روزی 2 بار می اومدن میگفتم من هستم، از مادرم آزاد، میگفتن نه 2 بار روزی 2 بار خودشون می اومدن داروی مامان منو میدادن تو خونه، نه که بر مامان من بخواد بره بیمارستان. بله یه جوری با ما رفتار میکنن ما خجالت میکشیدیم. و من ببخشید خیلی طولانی نشه من سریع قطع میکنم، میخواستم فقط بگم و درود بر شرف پدر پرنیا که این استارت راه انداخت، چون من میدونم من تنها نبودم که مامان من فوت شد بعد 2 سال اینجا فوت شد و گفت من نفرستی ایران، گفت من تو حتی قبرستون مسلمونا هم خاک نکن چون اونا به من کمک نکردن ولی اینا به من کمک، من خاک کردی تو قبرستون همین سوئدی ها خاک بکن و همین کارم کردم. روحش شد.
روحش شد. سپاسگزارم که جان. بله جان. حرف زیاده. میدونم داداش، میدونم. امیدوارم یه جایی به هم برسیم، بشینیم تا صبح با هم گفتگو کنیم. الان اجازه بده ازت جدا شم و خیلی ممنونم که تجربه شخصی تو ما در میون گذاشتی. علی آقا از لرستان کسرا بهمون زنگ زده. با کسرا صحبت کنیم و شما رو بشنویم. کسرا جان درود بر تو، رو خط هستی. کسرا؟ الو. خوبی کسرا؟ الو سلام علیکم. به روی ماه صدای تلویزیون رو میخوای کم کنی یکم کسرا؟ بستم صدا تلویزیون رو بستم. عالی شد. عالی کار کردی. برو بریم. ما سر و پا گوشیم. سلام به همکار عزیزتون. سلام. خواستم بگم امید واقعا توی مملکت ما هیچی نمونده. من خودم به قول یوروا هم بچگی زمان جنگ بودم، هم به قول یوروا جانباز این مملکتم. عزیز دل مایی، تاج سر جامعه ای. قربان شما، ولی هیچی توی مملکت نمونده. واقعا من 2 تا آرزو دارم. شاید به من بخندید ها. نه من غلط بکنم. یه زلزله 80 ریشتری بیاد بزنه توی مملکت خدا ایران. اون روزو نیاره کسرا. یه دونه از ما در نره، چون خیلی واقعا نون نمک شاه فقیر رو خوردیم و واقعا یه چیزی میگن به قول یوروا نون نمک خوردیم و نمکدون شکستیم. نون نمک. کسرا جانم شما چند سالته عزیز دل جامعه؟ من حدود 56 سالمه. 56. میتونم بپرسم پیشت چیه؟ به چه کاری سرگرمی؟ من الان بازنشستم. سن 55 سالگی بازنشستگی یکم زود نیست؟ یکم افتادگی داشتم. افتادگی از کار داشتم. درسته. بازنشست شدم. الانم خونه نشینم. ولی واقعا آقا امید جان، این مملکت ما هیچی نمونده توش. نه رفاقت مونده، نه فامیلی مونده، نه همبستگی توش مونده. واقعا میگم یه زلزله بیاد، اونایی که تو ایرانن، نمیگم خدای نکنه خوبم داره ها، ولی یه مثالی هست میگن موقع جنگل آتیش ازش میره واقعا خشک و تر و با هم میسوزونه. درسته کسرا، نابود بشیم با هم. خدا اون روزو نیاره کسرا جانم. خدا نکنه. نه درست نیست. میدونی آقا اینطوری اینا همین آخوندا یه بلایی سر ما آوردن. واقعا ما شرمنده زن و بچه‌مون شدیم. میدونم کسرا عزیزم و خدا اون روزو نیاره که مردی شرمنده زن و بچه‌ش، اونم مردی که از جانبازان هستش، جنگجو بوده، جنگیده، از میهنش دفاع کرده و الان سرش بخواد جلو زن و بچه‌ش خم باشه، مرگ اون حکومت و دولته و این مرگ نزدیکه. واقعا بلای سر ما آوردن امید جان. به خدا قسم من یه دونه بچه‌ام دارم ها. شرمنده شدم از مهمون، از پدر، از مادر، از خودم، از بچه‌م، از زنم شرمنده شدم. مایم در 12 میلیون تومان حقوق میگیرم، ولی متاسفانه ملت ما اونطوری بارشون آوردن که فقط یه لقمه نونی باشه بخوریم و هیچ نه به قول یوروا هیچی به هیچی. نمیدونم هیچی نمونده. اتفاقا کسرا جانم بذار من یک چیزی رو بگم. میهن ما، مملکت ما خیلی ثروت داره، خیلی چیزا مونده، خیلی چیزا رو میشه باز پس گرفت، خیلی چیزا رو میشه احیا کرد، خیلی چیزا رو میشه ترمیم و مرمت کرد و به بهره وری رسوندش. ولی این حکومت سر تا پا فاسد، ضد ایرانی، دزد، غارتگر و چپاولگر
همه چی رو از ما پنهان کردن، همه چیز رو از ما دریغ کردن. اینه که تو فکر میکنی ایران هیچی نداره و ای کاش زلزله 80 ریشتری بیاد و همه رو. خدا اون روزو نیاره، خدا اون روزو نیاره که یک سنگ از بالای الوند اون بخواد قلب بخوره بیاد پایین. همه چی باید سر جاش همونجوری بمونه و میهن رو باید بسازیم. فقط تنها کاری که باید بکنیم رفیق، این آرزو تو بیا دگرگون کن، بیا آرزو کن ما مردم دست به دست هم بدیم، شر این نیرو اشغالگر رو از میهن کم کنیم تا بتونیم آنچه که لیاقتش رو داریم بهش برسیم، آن قله‌ای که جایگاهمونه بریم روش وایسیم. همین نکته مهمه که این آرزو خیلی واقعا جای تأسف داره که یه ایرانی به این به کجا رسیده 30 سال برسه که بخواد همچین چیزی بگه و خب امیدوارم هیچ وقت همچین اتفاقی بعدی نیفته. اون بحث نمکدون شکوندن و نمک خوردن و اینها هم ببین اکثریت قاطع جامعه ایران اصلا اون موقع نبودن، یعنی بله. سال 57 نمیتونستن نقشه داشته باشن. خود ایشون هم 56 سالشه، موقع انقلاب 10-12 سالشون بوده و از این جهت نمیتونه خیلی در واقع مقصر باشه و این سرزنش کردن خود و همنسلان به نظر من درست نیست. مهم اینه که همون جور که تو گفتی مردم بتونن در واقع این نکبتی که به سر مملکت ما اومده و مردم رو به این وضعیت انداخته ازش خلاص بشن. یه نکته که دوستمون گفت و تو تایید کردی، دوستمون از سوئد، ببین اون برنامه محمد رضا شاه پهلوی که میگفت دروازه تمدن بزرگ داریم میرسیم، بله. همین بود. یعنی توی اون کتابی هم که نوشته و خودشون نوشتن درباره اون چشم اندازشون این بود که ایرانی ها اینجوری باشه که در واقع بهداشت و درمان برای همه عمومی باشه و بهترین در سطح جهان، آموزش برای همه عمومی و رایگان باشه. یعنی ایران داشت به اون سمت میرفت. الان ولی خب علی آقا بخش میونو گفتاد میام یکی از سخنرانی‌های خود پادشاه فقیه چند شهریار رو داریم که فکر کنم خودت هم دادی پخشش کردیم که میگه هر ایرانی از لحظه‌ای که دنیا میاد تا لحظه‌ای که از دنیا میره باید در سعادت و کرامت زندگی کنه. بله اون سخنرانیشونه که در واقع سال 51 کردن و واقعا برنامه این بود که تا سال 62-63 شمسی، چند سال بعد از نکبت، به اینجا برسن. یعنی قرار بود به لحاظ ساخت در واقع مراکز درمانی در سراسر کشور همه اینها رو شروع کرده بودن و داشتن به اون سمت میرفتن که این پرانتز زشت در تاریخ ما باز شد و امیدوارم که بسته شدن این پرانتز به زودی باشه و زودتر بتونیم برگردیم به اون مسیری که شروع کردیم. امیدوارم. سپاسگزارم از توضیحاتت. با دوستی صحبت میکنیم، سعید بهمون زنگ زده از ایران خراب شده. بچه این نامه رو نذاریم رو میهنمون. سعید درود بر تو، رو خطی. سعید صدای تلویزیون اگه کم کنیم و تلفن با هم صحبت کنیم زودتر به نتیجه میرسیم رفیق. سعید سلام علیکم. به روی ماهت. سعید صدای تلویزیون رو کم کن دیگه، تلفن. حالت خوبه؟ دورت بگردم. مرسی، شکر. قربونت برم. آقا فقط من یه سوال دارم از خدمت شما. چشم. امیدوارم بتونیم پاسخگو باشیم. در خدمتیم. قربونت برم. من میخوام ببینم نظر شما. چه جای بدی قطع شد. با شهرام کاکو صحبت کنیم از لندن بهمون زنگ زده. شهرام درود بر تو، امیدوارم رفیقمون بتونه دوباره تماس گیری کنه. درود امید جون. درود به شما شهرام جان. مخلص. قوت بده عزیزم. علی آقا رفیق عزیزمون هم که میدونم به هر حال اولین پیشنهادی که بهت میدم دورت بگردم آب بذارید پهلوتون. خواهش میکنم. من بلوچستان مهمونی که میرفتم تا میرسیدم یه لیوان آبی بهم میدادن. بعد خلاصه یه لید میگفتم این چیه؟ میگفت به خاطر که هر فشاری هر چیزی باشه این آبو سریع کامدنت میکنه و واقعا من این رو از هموطنه بلوچم اونجا یاد گرفتم. دمشون گرم. فدات بشه. بعد خدمتت عرض کنم امید کاکو دورت بگردم. اول اسم خودت امید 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 امید. این رفیقمون اومده میگه ایران خرابه، اومده میگه ایران نمیدونم 80 درجه بیاد نمیدونم اینجوری بشه. نگاه کاکو دورت بگردم. من شهرام کاکو تو لندن جلو مسجد اسلامی تو انقلاب مهسا 6 تا دست پای پلیس شکست فقط کاکو. شما شکوندین؟ من تو دهنم تو تمام دندونه من تو دهن با همونه که طرفدار رژیم بودن اومدن رفتن فیلماش هست قربونت برم سرچ کن.
سرچ کن مال اول انقلاب مسجد اسلامیشون، ببین شهرام کاکو چیکاره بوده. اولین نفری هم هستم، اولین سرباز کوچیکی که عکس رضا شاه دوم تو کل دنیا بردم رو دستم تو اول تو انقلاب مهسا. کاکو بار دوم بهت زنگ میزنم دورت بگردم. نگاه کن ایران ما برمیگرده به همون حرفش آریامر. هر یک ایرانی از تو شکم مادرش تا زمانی که روی خاک داره قدم میذاره بیمه هست، نه اینکه بره خودش. ما همه ایرانی‌ها سخت کوشیم، نمیخواد کسی معنی حرف من بدونه بزن کول برای کردستان تا بفهمه یه پیرمردی با یه عصای 40 تا لاستیکو میذاره رو کولش از این کوها تو برف رد میشه. این یعنی ایرانی کاکو، میفهمی؟ این یعنی هر ایرانی یه جور ژنتیکی، یه جور استخون بندی و یه جور چیزی تو جونشه کاکو، فقط با بگرد پیداش کنه. بعد اون رفیقمون میگه دنبال نمیدونم چی دنبالی که یکی بیاد یه راهکاری بده. راهکار کاکو نگاه کن، من زمانی که رضا شاه دوم گفت من تو دنبال کنید، من تو دنبال کردم. دم شما گرم. قبلش صادقانه دام ایه پروردگارا همینک که فلک در خواب است پروردگار همینک که فلک در خواب است ایران زمین را از دروغ و خوشسالی و تهمت و دست اهریمن دور کن. پروردگارا همینک که روحم به استراحت میره تو رو مراقبش باش. این دعای من تو دنیا آمی جون. دم شما گرم. خیلی ازت سپاسگزارم که تماس گرفتی. من نوکرتم. نگاه شهرام جان، من 1 دقیقه و 30 ثانیه دارم تا پایان برنامه. با علی آقا میخوام صحبت کنم. 30 ثانیه به این وقت بده. 30 ثانیه نگاه کن. ندارم شهرام. ببین با بغض قطعت کردم. واقعا با بغض و ناراحتی، چون زمان ندارم، برنامه رو تمام میشه. من از علی آقا باید یه پوزش بخوام، یه مقدار صدام رو من از این اعصاب خیلی ناراحتم. علی آقا خدای نکنه شما به خودت نگیری، من جلو رفقامون از شما پوزش میخوام. آره من که نه حزبی هم نه هیچی، ولی به هر حال خیلی ممنون. و حرفی که دوستمون زد واقعا اینجوریه. امیدوارم که ایران به روزی برسه که همه ایرانی‌ها از بد به تولد تا زمانی که زنده هستند بیمه باشند. وظیفه حکومت‌ها، دولت‌ها اصلا رسیدگی به مردمشه و مخصوصا کشور ثروتمندی مثل ایران. در واقع ما واقعا لیاقتمون خیلی بیشتر از اینه. نباید این وضعیتمون باشه، نباید این وضعیت کشورمون باشه و امیدوارم که درست شه همه چی. خیلی ممنون. امیدوارم. سپاسگزارم علی آقا و رفقا، سپاسگزارم که ما رو برای تماشا انتخاب کردید. فراموش نکنید به کانال یوتیوب ما بپیوندید، جوین کنید. ما بیش از همیشه به یاری شما نیاز داریم برای ماندگار بودن. دست همو بگیرید و ول نکنید رفقا. نه غرب، نه شرق، نه بالا، نه پایین، هیچ کس به فکر ایران و ایرانی نیست غیر از خودمون. ما جز هم هیچ کس رو نداریم. مخلص. تا درودی دیگر. چاکرم. خسته نباشید. چاکرم شما علی آقا.